قسمت 8 از مستند خون و شرارت، قتل‌ها و ترورهایی که نام ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در آنها می‌درخشد. بر اساس داستانی حقیقی، راویل ماگانوف، مدیرعامل شرکت لوک آیل که به طرز مشکوکی از پنجره بیمارستان سقوط کرده. سقوط از بیمارستان، مرگی در سکوت. صبح زود در اول سپتامبر 2022 خبر سقوط مرگبار راویل ماگانوف، مدیرعامل شرکت نفتی لوک آیل از طبقه ششم بیمارستانی در مسکو، موجی از شوک و ابهام در رسانه‌های روسیه و جهان ایجاد کرد. ماگانوف یکی از برجسته ترین مدیران صنعتی روسیه و چهره قدرتمند در دنیای انرژی بود. رسانه‌های دولتی مرگ او را به عنوان یک خودکشی گزارش کردند و ادعا کردند که او از بیماری‌های شدید رنج می‌برد و به دلیل افسردگی ناشی از بیماری خود دست به خودکشی زده است. اما این روایت به سرعت با تردیدهایی روبرو شد. ماگانوف یکی از معدود مدیران عالی رتبه‌ای بود که علناً با جنگ اوکراین مخالفت کرده بود و مرگ او بار دیگر شایعه مرگ‌های مشکوک در میان نخبگان روسیه را مطرح کرده. زندگی حرفه‌ای و شهرت در صنعت نفت. راویل ماگانوف متولد 25 سپتامبر 1954 در روسیه، یکی از پیشروان صنعت نفت در دوران مدرن روسیه بود. او در سال 1991 به همراه تیمی از کارآفرینان و متخصصان شرکت نفتی لوک آیل را تأسیس کرد. این شرکت به سرعت به یکی از بزرگترین شرکت‌های نفتی روسیه و جهان تبدیل شد. ماگانوف به دلیل سبک مدیریتی متعادل و روابط نزدیکش با جامعه بین‌المللی انرژی به عنوان یکی از چهره‌های کلیدی در صنعت نفت شناخته می‌شد. اما برخلاف بسیاری از نخبگان اقتصادی روسیه، او تلاش می‌کرد استقلال خود را از کرملین حفظ کند. مخالفت با جنگ اوکراین. در مارس 2022 شرکت لوک آیل به رهبری ماگانوف، یکی از معدود شرکت‌های بزرگ روسیه بود که در بیانیه‌ای علنی خواستار پایان دادن به درگیری مسلحانه در اوکراین شد. این بیانیه در کشوری که هر گونه انتقاد از جنگ به شدت سرکوب می شود بسیار غیر معمول بود. ماگانوف شخصاً در جلسات داخلی شرکت تاکید کرده بود که جنگ اوکراین به منافع اقتصادی و وجهه بین‌المللی روسیه آسیب می‌زند. یکی از همکاران او بعدها گفت ماگانوف همیشه به صداقت و استقلال در تصمیم گیری معروف بود. این ویژگی ها او را در برابر بسیاری از فشارها آسیب پذیر می کرد. مرگی مشکوک در بیمارستان. ماگانوف در زمان مرگ برای درمان یک بیماری قلبی در بیمارستان مرکزی مسکو بستری بود. صبح روز اول سپتامبر جسد او در باغچه بیرون ساختمان پیدا شد. دوربین‌های مداربسته بیمارستان به طور مرموزی لحظه سقوط او را ثبت نکرده بودند. رسانه‌های دولتی به سرعت گزارش دادند که او از افسردگی رنج می‌برد و خود را از پنجره پرت کرده است. اما شاهدان محلی و کارکنان بیمارستان داستانی متفاوت را روایت کردند. یکی از کارکنان بیمارستان گفت هیچ نشانه‌ای از افسردگی یا رفتار غیرعادی در ماگانوف دیده نمی‌شد. او به نظر می رسید که برای ادامه درمانش امیدوار بود. ابهامات در مرگ راویل ماگانوف مانند بسیاری از مرگ‌های دیگر در میان نخبگان روسیه پر از ابهام بود. عدم ثبت لحظه سقوط. دوربین‌های مداربسته بیمارستان که معمولاً برای امنیت بیمارستان فعال هستند به طرز عجیبی لحظه سقوط او را ثبت نکرده بودند. عدم شواهد قطعی برای خودکشی. هیچ یادداشتی که نشان دهنده قصد خودکشی باشد پیدا نشد. زمانبندی مشکوک. مرگ ماگانوف درست در زمانی رخ داد که فشارها بر لوک آیل و شخص ماگانوف به دلیل مخالفت با جنگ اوکراین افزایش یافته بود. فرضیه‌های مرگ راویل ماگانوف باعث ایجاد فرضیه‌های زیادی شد. خودکشی ناشی از بیماری.
روایت رسمی ادعا می کند که او به دلیل افسردگی ناشی از بیماری‌های جسمی خودکشی کرده است. ترور سیاسی. برخی تحلیلگران معتقدند که مخالفت او با جنگ اوکراین او را به هدفی برای کرملین تبدیل کرده است. قتل سازمان یافته. مرگ ماگانوف ممکن است بخشی از الگویی بزرگتر برای حذف نخبگانی باشد که به نوعی تهدیدی برای نظام روسیه محسوب می شوند. مرگ‌های مشکوک در میان نخبگان روسی. مرگ ماگانوف تنها یکی از مرگ‌های مشکوک در میان نخبگان روسیه در سالهای اخیر بود. ولادیمیر برایتکوف، یکی دیگر از مدیران صنعت نفت که به طرز مشکوکی جان باخت. سرگئی پروتسینا، مدیر سابق شرکت گازپروم که به همراه خانواده‌اش در ویلای خود پیدا شد در اسپانیا و همگی حلق‌آویز. آندری کراسنوگوروف، یک اولیگاریش که جسدش در شرایط مشکوک در مسکو پیدا شد. این مرگ‌ها به الگویی از حذف سیستماتیک نخبگان توسط نیروهای نامرئی در نظام روسیه اشاره دارد. واکنش‌ها و پیامدها. مرگ راویل ماگانوف موجی از واکنش‌ها را در داخل و خارج روسیه به همراه داشت. برخی از همکاران او در لوک‌آیل در بیانیه‌ای اعلام کردند ماگانوف مردی بود که همیشه به صداقت و اصول اخلاقی پایبند بود. ما هرگز این ضایعه را فراموش نخواهیم کرد. رسانه‌های غربی این حادثه را نشانی از کنترل شدید کرملین بر نخبگان اقتصادی و سیاسی دانستند. بیانیه لوک‌آیل. ماگانوف همیشه به دنبال راه حل‌هایی برای صلح و همکاری بود. رسانه‌های روسی ماگانوف را خودکشی اون رو به دلیل افسردگی دونستند و کارشناسان غربی هم گفتند به دلیل مخالفت با جنگ اوکراین و ساکت کردن مخالفان این جنگ در روسیه بود. این داستان بر اساس گزارش‌هایی از وبسایت‌های مختلف مانند BBC، گاردین، نیویورک تایمز، بلینکت، دماسکو تایمز، آمنستی اینترنشنال و هیومن رایتس واچ تهیه شده.